دنبال افکت‌های صوتی هستی؟ خوبه. حالا اگه بهت بگم که با دیدن این ویدیو میتونی افکت‌های صوتی انیمه‌ای داشته باشی چی میگی؟ اگه می‌خوای داشته باشیش تا آخر ویدیو همراه من باش. سلام، چطورید؟ من سایه هستم و خوش اومدین به این ویدیو. من تو این چنل در مورد موضوعات گیم، سرگرمی و آموزش تولید محتوا میکنم. پس اگه به هر کدوم از این موضوعات علاقه دارید میتونید برای حمایت از من چنلمو سابسکرایب کنید و اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک و کامنت فراموش نشه. بریم سراغ ویدیو. اگه شما تو پلتفرم‌های مختلف مثل یوتیوب و اینستاگرام فعالیت کنید یا حداقل دنبالشون کنید، مطمئنا افکت‌های زیادی رو شنیدید یا دیدید. چرا میگم شنیدید و دیدید؟ چون ما انواع مختلفی از افکت‌ها داریم که به طور کلی به افکت‌های صوتی و افکت‌های تصویری تقسیم بندی میشن. افکت‌های تصویری به یک سری افکت‌هایی میگن که شما داخل ویدیوهاتون اجراشون میکنید، که مثلا به عنوان مثال تصویر ویدیوتون رو زوم میکنین، زوم اوت میکنین، تال میکنید یا بین شات‌های مختلف ویدیو یک سری افکت‌های قرار میدین تا ویدیو از اون حالت خشک بودنش دره. و اما افکت‌های صوتی که یکی از محبوب‌ترین و جذاب‌ترین افکت‌ها از نظر من هستن، افکت‌هایی گفته میشن که شما بین ویدیوهاتون در کنار اون افکت‌های تصویری ازش استفاده کنید، مثل این افکت یا این افکت. اما خب من نیومدم که این افکت‌ها رو بهتون معرفی کنم یا حداقل تو این ویدیو نیومدم این کارو کنم، چون که تو این ویدیو ما یک سری افکت‌های کاملا متفاوت داریم. تو این ویدیو قراره بهتون افکت‌های صوتی انیمه‌ای رو معرفی کنم. افکت‌های صوتی که اگه کسی حداقل شناختی از انیمه داشته باشی مطمئنا اونها رو شنیدی. من کل این افکت‌ها رو جمع کردم، تبدیل به فایل صوتی کردم، فایل صوتی رو تبدیل به فایل فشرده کردم و اون فایل فشرده رو داخل کانال تلگرامم قرار دادم. پس شما میتونید بعد از این ویدیو به داخل کانال تلگرام برید، افکت رو دانلود کنید، استفاده کنید و لذت ببرید. اما برای اینکه هم من به حد حسابی از ویدیو برسم و همین که شما حوصله‌تون سر نره و علاوه بر اون قبل از اینکه بخواید این افکت‌ها رو دانلود کنید بدونید که دقیقاً چی هستن، من این سری افکت‌ها رو در ادامه ویدیو براتون میذارم. پس بزنید بریم سراغ افکت‌ها.何？お前はもう死んでいる。
万華鏡車輪眼。این از افکت‌های صوتی رفقا. مثل همیشه لایک و کامنت و سابسکرایب فراموش نشه و ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. خوش بگذره. With